سلام و صبح بخیر خدمت تک تک عزیزا، کسایی که از طریق چینل انگلیش کلاس با ما هستین. بازم یک صبح زیبا آرزو دارم به همه شما عزیزا. آرزو دارم صحتمند باشین و خوش باشین، هر جایی که باشین، در هر گوشه دنیا که باشین، پر از خوشی ها باشین. خب دوستای عزیز، باز هم به خدمت شما هستم از طریق چینل انگلیش کلاس رخسار صدقی. البته باز هم امروز به خدمت شما با کتاب دوم 4000 Essential English Words و یونت 28 شما که انشالله تقریبا این کتاب رو به خلاصی است که همه قسم پایه به پایه پیش میریم انشالله تا به کتاب ششم. خب عزیزایم، امیدوار هستم که کتاب اول تعقیب کرده باشین و چیزی برداشت کرده باشین و هم کتاب دوم که رو به خلاصی است انشالله همیشه لغات شما از یاد کرده باشین، چون واقعا لغات بسیار مهم است که شما را مخصوصا در جریان صحبت کردن شما را کمک میکنه. خب عزیزای، میریم به کلاس خود. امیدوار هستم که درس مورد علاقه تان قرار بگیره. بازم سوال داشتین، نظری داشتین، میتونین راحت در کامنت با ما شیر کنین. میریم درس خود آغاز میکنیم. یونت 28 کتاب دوم. To accompany other people means to join them or go with them. خب عزیزایم، لغت اول یونت 28 شما که آغاز میکنیم به نام خداوند یکتا آغاز میکنیم. اولین لغت شما از accompany. accompany معنیش چی است؟ یعنی help in English و in our own language همراهی کردن معنا میده. خب accompany it means help و معنیش به زبان خود ما چی است؟ همراهی کردن. To accompany other people means to join them or go with them. یعنی معنیش چی است؟ همراهی خودش معنای لغاتتان است و همراهی کردن با افراد دیگه، یعنی پیوستن با آنها یا همراهی کردن با آنها می باشه. زمانی که یک کسی را میخواین شما همراهی کنین، او را چی میکنین؟ هلپ میکنین. یعنی معنای لغت دیگه accompany in English what is that? help. خب next one. My brothers accompanied me to the movie. My brothers accompanied me to the movie. یعنی چی میگه؟ میگه برادر مرا تا فیلم همراهی کرد. My brothers accompanied me to the movie. یعنی مرا یعنی هدفش در جریان فیلم برادر مرا چی کرد؟ همراهی کرد. To accompany other people means to join them or go with them. My brothers accompanied me to the movie. Bare. When something is bare, it is plain. It has no covering. Bare دوستا معنیش است it means لخت یا برهنه معنا میده و in English we have clear. So without covering, it means doesn't have no cover. It is what? It is bare. So when something is bare, it is plain. If you remember in the last or in the previous lesson, I have taught you what does mean very simple. If you remember that one. و یاد دارین که در درس قبلی شما را درباره لغت plain خواندیم که چی بود؟ ساده، simple. Okay? خب it has no covering یعنی معنیش چی است؟ when something is bare یعنی وقتی که چیز برهنه باشه یا لخت باشه. it is plain یعنی واضح هست، ساده هست. it has no covering یعنی هیچ پوشش نداره. cover پوشش معنا میده. covering یعنی چی است؟ یعنی هیچ پوشش نداره. He likes to walk around in his bare feet. He likes to walk around in his bare feet. از معنای ازی چی است؟ میگه دوست داره که با پاهای برهنه را بره. He likes to walk around in his bare feet. Branch. A branch is the part of a tree with leaves.
برانچ معنایش از شاخه معنا میده، بخش معنا میده. And also in English we have what part or arm. Another one, a branch is the part of a tree with leaves. یعنی چی است؟ شاخه بخشی از درخت یا برگ است. branch. The monkey was hanging from a branch on the tree. The monkey was hanging from a branch on the tree. یعنی از معنایش چی هست؟ میگه میمون از شاخه‌های روی درخت آویزان بود. یعنی در شاخه‌های درخت آویزان بود. The monkey was hanging آویزان معنا میده from a branch on the tree. یعنی به شاخه‌های درخت چی بود؟ آویزان بود. hanging آویزان معنا میده. A branch is the part of a tree with leaves برگ‌ها معنا میده. The monkey was hanging from a branch on the tree. Breath. A breath is the air that goes into and out of one's lungs. breath معنایش از تنفس عزیزایم. A breath is the air means هوا معنا میده that goes into داخل میشه and out of one's lung و خارج میشه از کجا؟ از ششها. یعنی چی است تنفس؟ چی از هوایی است که داخل ششهایتون داخل میشه و خارج میشه. You can't take a breath underwater. You can't take a breath underwater. یعنی در داخل آب نمیتونی که چی کنی؟ نفس بکشی یا تنفس کنی. You can't take a breath underwater. نمیتونی زیر آب یا در داخل آب نفس بکشی. Bridge. A bridge is something that is built over a river so people can cross it. بریج معنایش از عزیزایم پل معنا میده، جایی که مردم از اونجا عبور میکنن. A bridge is something that is built over a river. چی گفته؟ گفته که پل جایی هست یا چیزی هست که بر روی یعنی دریا یا رودخانه ساخته شده. Yes, is built ساخته شده over a river. So people can cross it. و مردم میتونه که از اون قسمت چی کنه؟ عبور کنه. A bridge is something that is built. bridge چی معنا میده؟ پل چیزی هست که ساخته شده. built ساخته شده معنا میده. built ترمیم کردن، ساختن معنایش هسته. یعنی ساخته شده over a river. یعنی بالای رودخانه یا دریا که چی شده؟ So people can cross it. که مردم میتونه از او عبور کنه. cross عبور کردن معنا میده. A bridge is something that is built over a river so people can cross it. The old bridge fell into the river. The old bridge fell into the river. یعنی معنایش چی است؟ پل قدیمی یا کهنه به رودخانه یا به دریا افتاد. The old کهنه یا قدیمی معنا میده. bridge پل. اوکی. fell into یعنی حالت گذشته fall است، افتادن. fell into the water. into داخل آب. what fell افتاد در کجا؟ در رودخانه یا در دریا. The old bridge fell into the river. Again, a bridge is something that is built over a river so people can cross it. The old bridge fell into the river. Cast. To cast something means to throw it. Cast معنایش از دوستا قالب یا انداختن معنا میده. format in English we have another one. To cast something means to throw it. یعنی به این معنا که انداختن چیزی یا پرتاب کردن چیزی. این می باشد چی؟ cast. So next one. The fisherman cast his line into the water. The fisherman cast his line into the water. یعنی چی؟ ماهیگیر رسمان خود را در آب انداخت. The fisherman ماهیگیر معنا میده.
cast یعنی قالب یا به شکل اسم قالب است و به شکل فعل که نوشته شده انداختن منو میده. اوکی his line یعنی همون چیز همون رسمان یا همون رسمانی که در قالبش بسته بود او را در داخل چی انداخت؟ در داخل آب انداخت. The fisherman cast his line into the water. Dare. To dare means to be brave enough to try something. خب دوستا dare معنایش از کسی که جرأت داشته باشه و با جرأت باشه، یعنی شجاعت معنا میده و همچنان in English we have challenge. So to dare means to be brave enough to try something. یعنی معنایش چی هست؟ جرأت معنا میده و یعنی خود جسارت یا جرأت به معنای شجاع بودن برای انجام یک کار یا برای امتحان کردن یک چیز می باشه. خب to dare means to be brave. Brave means شجاع. Enough to try something یعنی به قدر کافی شما شجاعت می داشته باشین، شجاع هستین و کار را کوشش میکنین یا امتحان میکنین که او را انجام بدین. He dared to jump out of the airplane and skydive. He dared to jump out of the airplane and skydive. یعنی معنایش چی است؟ میگه او جرأت کرد از هواپیما بیرون بپره و چتر بازی کنه. So he dared to jump out of the airplane. از چی؟ airplane از هواپیما. jump خیز زد یا پرید. and dared یعنی جرأت کرد، شجاعت کرد که بپره از هواپیما و چی کنه؟ and skydive. skydive یعنی چی؟ چتر بازی کنه. Electronic. When something is electronic, it uses electricity to do something. الکترونیک دوستان معنایش از چیزایی که الکترونیک می باشه یا برقی می باشه. When something is electronic, it uses what electricity to do something. چیزایی که الکترونیکی می باشه یا وقتی چیزی الکترونیکی هست از برق برای از او چی استفاده میشه؟ برای انجام بعضی کارهایی که میخواین توسط برق از او استفاده میشه. When something is electronic چیزی که برقی باشه it uses استفاده میشه electricity از برق to do something برای انجام یا اجرای یک کاری. I like having electronic devices such as an MP3 player. I like having electronic devices such as an MP3 player. یعنی چی میگم؟ میگه دوست دارم دستگاه الکترونیکی مانند پخش کننده MP3 داشته باشم. I like having electronic devices such as ماننده an MP3 players. یعنی چی داشته باشم؟ دوست دارم ماننده پخش کننده MP3 من داشته باشم. When something is electronic, it uses electricity to do something. I like having electronic devices such as an MP3 player. Inn. An inn is a place where travelers can rest and eat. این معنایش از دوستا مسافرخانه معنا میده. An inn is a place where travelers can rest and eat. یعنی چی؟ مسافرخانه جایی است یا مکانی است. place معنا میده جای یا مکانی است که travelers مسافران میتونه چی کنن؟ can rest استراحت کنن and eat و غذا نوش جان کنن. An inn is a place where travelers can rest and eat. مسافرخانه جایی است که مسافران
travelers. مسافران میتونن چی کنن؟ اونجا استراحت کنن و نان نوش جان کنن. The visitor got a room at the inn. The visitor got a room at the inn. یعنی چی معنا میته؟ میگه بازدیدگان یا کسایی که مسافران است یک اتاق در مسافرخانه گرفتن. کسایی که مسافرین هستن، اونا کسایی که برای بازدید آمدن یعنی بازدیدگان هستن، اونا چی کردن؟ یک اتاق در کجا گرفتن؟ در این گرفتن، در مسافرخانه گرفتن. The visitor got a room at the inn. An inn is a place where travelers can rest استراحت and eat. The visitor got a room at the inn. Net. A net is a bag made of strong thread. It is used to catch animals. Net. نت اجزای معنایش از تور یا جال میگن. خب a net is a bag made of a strong thread. It is used to catch animals. یعنی چی است؟ تور کیسه است یا یک جالی هست که از نخ چی ساخته شده؟ از یک نخ ساخته شده، از یک نخ محکم. strong thread یعنی اینجا چی است؟ thread اینجا نخ منامیت، strong قوی، از یک نخ قوی ساخته شده و اینجا چی میشه؟ it is used to catch animals. توسط زو میتونن که حیوانات چی کنن؟ بگیرن. catch گرفتن منامیت. it is used to catch animals. The boy caught butterflies in his net. The boy caught butterflies in his net. یعنی چی معنا میته؟ میگه او بچگک در تور خود پرانه ها را گرفت. A net is a bag made of strong thread. It is used to catch animals. The boy caught butterflies in his net. Philosophy. A philosophy is a way to think about truth and life. philosophy معنایش از دوستا فلسفه. A philosophy is a way to think about truth and life. یعنی معنایش از چی است؟ زمانی که کسی برای فکر میکنه یا اندیشیدن درباره حقیقت زندگی فکر میکنه، ایره میگن چی؟ philosophy. A philosophy is a way to think about truth and life. فکر کردن یا اندیشیدن درباره حقیقت و زندگی، ایره میگن به نام چی؟ فلسفی یا فلسفه. My philosophy is live and let live. My philosophy is live and let live. یعنی فلسفه من میگه ای است که زندگی کو و بگذار زندگی کنن. My philosophy is live and let live. So a philosophy is a way to think about truth. یعنی truth یعنی معنیش چیست؟ حقیقت. And life و زندگی. My philosophy is live and let live. Let me اینجا اجازه دادن منو میده. Okay? Pot. A pot is a deep round metal container used for cooking. خب دوستا پات معنایش از ظرف منو میده و in English we have vase. Also we have another one kettle. So معنایش چی است؟ دیگ یا ظرف فلزی است. این خدایی را میگن چی؟ پات. A pot is a deep یعنی یک ظرف عمیق است، چقر است. Round metal container یعنی چی است؟ گرد است، عمیق است و فلزی است، ظرف فلزی است. Used for cooking استفاده میشه برای چی؟ برای پختن، برای آشپزی. A pot is a deep عمیق، round گرد، metal فلزی معنا میده، container یعنی یک ظرف فلزی گرد است. Used for cooking استفاده میشه برای چی؟ آشپزی. Don't touch the pot on the stove. It's hot.
Don't touch the pot on the stove. یعنی چی معنا میده؟ دست نزن یا لمس نکو ظرف بالای چی؟ بالای اجاق یا بالای گاز است. یعنی چی است؟ It is hot. یعنی چی است؟ او داغ است. Don't touch the pot on the stove. It is hot. یعنی دیگه که روی اجاق هست گاز یا گاز هست دست نزن. به خاطر که چی؟ به خاطر که داغ است. Seed. A seed is the hard part of a plant or fruit that trees grow from. Seed دوستان معنایش از اینا دانه معنا میتن و همچنان جمله قسم معنا شده که a seed is the hard part of a plant or fruits that trees grow from. یعنی معنایش چی است؟ میگه که دانه ها قسمت سخت گیاه یا میوه ها می باشد که درختان از آن رشد میکنن. A seed is the hard part of a plant. یعنی قسمت سخت گیاه ها می باشه. هارد سخت معنا میده، پارت بخش یا قسمت معنا میده، plant اینجا چیست؟ گیاه معنا میده. یعنی دانه ها قسمت سخت از گیاه ها هستند که چی هستند؟ all fruits و میوه ها that trees grow from که چی میشه؟ درخت ها از او رشد میکنن. grow رشد کردن معنا میده. I planted the seed in the dirt, hoping that it would grow into a tree. I planted the seed in the dirt, hoping that it would grow into a tree. یعنی چی میگه؟ میگه من دانه را در خاک کاشتم. I planted the seed in the what? In the dirt. dirt خاک معنا میده. یعنی من میگه دانه را در خاک کاشتم. hoping that آرزو دارم، امیدوار هستم that it would grow که رشد کنه و چی شوه؟ grow into a tree و تبدیل شوه به یک درخت. I planted the seed in the dirt hoping that it would grow into a tree. Sharp. When something is sharp, it has a thin edge that cuts things easily. Sharp معنایش از چیزی که تیز باشه، برنده باشه، اینا میگن sharp. In English we have word spicy. Okay, when something is sharp, چیزی که تیز باشه، برنده باشه، it has a thin edge that cuts things easily. یعنی چی میکنه؟ و لبه نازکی داره، یعنی نوک نازکی داره. edge یعنی نوک معنا میده، لبه یا نوک نازکی داره، thin اینجا نازک معنا میده. که چی شده؟ that cuts things easily. همه چیزا بر راحتی با آسانی میتونه که چی کنه؟ کت کنه یا ببره یا از توته کنه. When something is sharp, it has a thin edge that cuts things easily. That knife is very sharp. Be careful not to hurt yourself. That knife is very sharp. کارت بسیار تیز است. Be careful. متوجه باش. یا احتیاط کن. Not to hurt yourself. که خودت زخمی نکنی یا افگار نکنی. When something is sharp, it has a thin edge that cuts things easily. That knife is very sharp. Be careful not to hurt yourself. Careful با احتیاط معنا میده. متوجه باشین. Knife کارت. And hurt means از یعنی خودت افگار نکنی، یعنی زخمی نکنی. Yourself خودت. Sort. A sort of something is a type of it. Okay. Sort معنایش از دوستا چیزی که مرتب شوه، مرتب کردن معنا میده.
یا نحوی معنا میده. خب اینجا in English we have type and kind. This is sort. A sort of something is a type of it. و اینجا به قسم فعل اگر استفاده کنین مرتب کردن معنا میده، اما اگر به قسم اسم استفاده کنین یعنی نحوی معنا میده. A sort of something is a type of it. یعنی نحوی از چیزی، نحوی از آن می باشه. خب next one. What sort of instrument do you want to learn to play? What sort of instrument do you want to learn to play? یعنی میگه چی نوع سازراهی یعنی لوازم ساز را دوست داری که نواختنش را یاد بگیری. instrument امی لوازم آلات موسیقی را میگن. instrument یعنی امی آلات موسیقی که شما میبینین اینا را instrument میگن. what sort of یعنی چه قسم آلات موسیقی را دوست داری که یاد بگیری یا بیاموزی که چی کنی بنوازی. Subtract. To subtract means to take something away. subtract معنیش از دوستا تفریق کردن. In English we have another word for this one. Reduce. It means کم کردن or less. So to subtract means to take something away. یک چیزی را که کم میکنین از یک چیز دیگه برمیدارین و برداشتن چیزی از چیزی ای چی است؟ subtract یعنی چی؟ تفریق کردن. We learned how to subtract numbers from each other in class. We learn how to subtract numbers from each other in class. یعنی ما آموختیم که چطور یک نمره را یا یک نمبر را از یک دیگهش یعنی تفریق کنیم، کم کنیم در داخل صنف. یعنی ما آموختیم. البته میگه که we learned how to subtract numbers from each other in class. در صنف آموختیم که چطور ما نمبر را تفریق کنیم از یک دیگهش. To subtract means to take something away. We learned how to subtract numbers from each other in class. Tight. When something is tight, it is fixed or fastened firmly in place. Tight means محکم معنا میده عزیزایم، سفت، چیزی که محکم و سفت باشه. When something is tight چیزی که محکم باشه it is fixed و چی است ترمیم شده و جور شده می باشه. or fasten محکم. firmly یعنی ثابت می باشه، ثابت و کاملا محکم. in place. خب چه قسم معنا میشه؟ میگن که وقتی چیزی سفت می باشه when something is tight محکم می باشه، سفت می باشه، محکم در جای خود ثابت یا محکم میشه. it is fixed or fastened firmly in place. چی میشه؟ محکم در جای خود ثابت یا محکم میشه. firmly کاملا ثابت. fasten بازم محکم کردن معنا میده. The knots were too tight to untie. The knot were too tight to untie. یعنی چی معنا میده؟ میگه گره ها برای باز کردن خیلی سخت بودن. knot گره معنا میده. The knots گره ها. یعنی میبینین در تصویر گره. The knots were too tight to untie. یعنی بسیار سخت بودن که چی شوه؟ باز شوه. untie یعنی دوباره از محکم شدنش، گری زدنش باز شوه. untie باز کردن. and knot mean گره ها. tight means محکم. The knots were too tight to untie. یعنی گره ها محکم و سفت بود که باز شوه. If something is virtual, then it is very close to being true or accurate. Virtual معنایش از دوستا واقعی معنا میده. and in English we have real. If something is virtual, then it is very close to being true or accurate. یعنی چی معنا؟ اگر چیز مجازی باشه به درستی یا دقیق بودن آن بسیار نزدیک می باشه. Because he's popular, Joe is the virtual leader of the group.
Because he is popular, Joe is the virtual leader of the group. به دلیل محبوبیتش جو رهبر مجازی گروپ است. Weigh. To weigh something means to see how heavy it is. weigh معنایش از دوستا وزن معنا میدن. measure. In English we have another word. To weigh something means to see how heavy it is. یعنی معنایش چی است؟ وزن کردن. اینجا فعل است. وزن کردن چیزی به این معناست که ببینی چقدر وزنش است و چقدر سنگین است. heavy سنگین معنا میده. To weigh something means to see how heavy it is. یعنی وقتی که شما وزن میکنین به این معنا، وزن کردن به این معناست که ببینین چقدر سنگین است یا چقدر وزنش است. The little dog weighed exactly 3 kilograms. The little dog weighed exactly 3 grams. خب میگه سگ کوچک دقیقاً 3 کیلوگرم چی بود؟ وزن داشت. The little dog weighed exactly 3 kilograms. To whisper means to say very quietly. whisper معنایش از زمزمه کردن یا آهسته آهسته صحبت کردن. To whisper means to say very quietly. یعنی وقتی که شما حرف میزنین بسیار آهسته آهسته ایره میگن چی؟ whisper. So another one, also in English we have chatter. Sentence. We have to whisper in the library so people can focus on reading. We have to whisper in the library so people can focus on reading. میگه باید در کتابخانه، library کتابخانه، در کتابخانه باید چی کنیم؟ آهسته آهسته صحبت کنیم تا مردم بتونه بالای مطالعه خودان فوکس کنن. means focus یعنی تمرکز کنن. We have to whisper in the library so people can focus on reading. Again, whisper, to whisper means to say very quietly. We have to whisper in the library so people can focus on reading. زمزمه کردن، صحبت کردن آهسته. وقتی که در جمله پایینش کتابخانه باید آهسته زمزمه کنین یا گپ بزنین تا که مردم بتونه بالای مطالعهشون تمرکز کنن. خب دوستایی بود درس امروز ما یونت 28 کتاب دوم. امیدوار هستم درس مورد علاقهتان قرار گرفته باشه و بتونین یک چیزی استفاده کنین و اگر سوال داشتین، نظر داشتین میتونین در کامنت با ما آزادانه شیر کنین و همچنان دوستا فراموش نکنین مثل همیشه لطف کنین چنل حمایت کنین، خصوصا کسایی که تازه وارد میشن به چنل ما چنل سابسکرایب کنن تا مستفید شون از همه ویدیوهایی که ما به خدمت هستم. تا درس بعدی و روز بعدی که خدمت شما می باشم یونت 29 انشالله شما را به خداوند یکتا میسپارم. روز همه تان خوش. خدا نگهدار.